در سایه بناهای باستانی مصر، دنیایی از اسرار در انتظار کشف شدن هستند. از رابله‌های فراموش شده مدفون در شنهای بیابان گرفته تا هیروگلیف‌های شگفت‌انگیزی که اشاره به فناوری‌های پیشرفته و مدرن دارند. سرزمین مصر رازهایی رو زمزمه میکنه که در هیچ توضیحی نمی‌گنجه. با من همراه باشین تا به این معماها در قلب مصر باستان بپردازیم. جایی که هر سنگی داستانی رو در خودش داره که در انتظار شنیده شدنه. و لطفاً با لایک‌های زیباتون از من حمایت کنید و باعث پیشرفت کانال دانشمک بشید. بریم سراغ این اسرار جذاب و شگفت‌انگیز. در کف صحرای ابورواش نزدیک بقایای هرم ویران شده جدفره یک راهپله اسرارآمیز وجود داره که به اعماق زیر زمین میره. یه محقق به نام آنتوان گیگال توجه مردم رو به این مکان جلب کرد و رفته رفته به مکان محبوبی تبدیل شد و در اون میشه نگاهی اجمالی و کنجکاوانه به مهندسی باستان و شبکه زیرزمینی گسترده و کشف نشده مصر انداخت. گیگال در طول کاوش خودش ویژگی‌های منحصر به فرد این راهپله را بررسی کرد. برشی عمیق و باریک در بستر سنگ‌آهکی، دیوارهای عمودی اون، پله‌های منظم و عمق قابل توجهی که طی کرده و در نهایت به برکه آبی تیره و گلالود میرسه. برخلاف تشخیص راهنمای محلی که این سازه رو یک چاه رومی میدونست، گیگال با در نظر گرفتن عدم شباهت این سازه با چاه‌های رومی که در ایتالیا، اسپانیا و مصر دیده بود، دچار شک و تردید شد. اون بیشتر این احتمال رو میداد که این سازه یه ورودی به یه شبکه زیرزمینی از تونل هاست که احتمالاً به مکانی شبیه به سراپیوم میرسه. دیوارهای عمودی که با دقت ساخته شدن و پله‌های متقارن و منظم این سازه شبیه راهروییه که به هرم بزرگ مصر میرسه. این نشون دهنده سطح پیچیده مهارت اونا در ساخت و سازه که از رومیان و حتی سلسله‌های شناخته شده مصری هم جلوتر بودن. گیگال به نکته مهمتر که نشون میداد اونجا فراتر از یه چاه ساده است اشاره کرد که باعث اسرارآمیزتر شدن این سازه شد. اون گفت که این راهپله با شهر مقدس سائیس در یه راستا قرار داره. علیرغم آشکار بودن خاستگاه باستانی این سازه، هدف و زمان ساخت اون در حالی از ابهام باقی مونده و هیچ تلاشی برای حفاری جدی به منظور آشکار کردن اسرار این سایت صورت نگرفته. گیگال با کاوش‌های خودش تصاویری از زوایای مختلف سازه فراهم کرد که عمق و دقت ساخت اون رو نشون میده. با این حال نبودن گزارش و اطلاعات معتبر سوالات زیادی رو بی پاسخ گذاشته. در حال حاضر هم راهپله ابورواش جزو مناطق ممنوع است و فقط به افراد نظامی اجازه ورود به اون داده میشه. موقع بحث در مورد راهپله‌ها میتونیم به معبد هاتور در دندرا هم اشاره کنیم. جایی که قبلا در یه ویدیو حکاکی لامپ دندرا در اون رو بررسی کردیم. لینک اون ویدیو رو هم در دسکریپشن و هم در کامنت های این ویدیو براتون میذارم که میتونید ببینید. در یه بخش معبد پله‌های ظاهرا ذوب شده رو میتونیم ببینیم که قرار گرفتن اونها کنار حکاکی دقیق هیروگلیف‌ها و ستون‌های مجلل ظاهری سورئال به اونها داده. این پله‌ها با سطوحی که به ظاهر نرم شده و شبیه موم در اثر گرمای شدید ذوب شده، باعث به وجود آمدن نظریه‌های زیادی در مورد ماهیت و علت این پدیده عجیب و استثنایی شدند. برخی ادعا می‌کنند که ذوب شدن پله‌ها عمدی بوده و شاید هم با فناوری و روش ساختی که در طول تاریخ فراموش شده و امروزه بر ما پوشیده است. این نظریه بر این فرض متکیه که انسان‌های باستان به دانش و یا فناوری دسترسی داشتند که میتونستند بدون آسیب زدن به سازه‌های اطراف چنین گرمای شدیدی رو روی سنگ اعمال کنند و اون رو تغییر شکل بدن. در بین فرضیه‌های جذابتر در یه ایده گفته میشه که با بکارگیری نوعی دستکاری شیمیایی باستانی پله‌ها رو عمدن تغییر شکل دادن. این دستکاری میتونه شامل استفاده از ماده‌ای باشه که سنگ رو نرم میکنه و اجازه میده که قبل از اینکه دوباره سفت بشه قالبگیری بشه و یا تغییر شکل داده بشه.
چنین تکنیکی نشانگر اونه که مصریان باستان درک عمیق و بنیادینی از شیمی داشتند. شک‌گرایان و طرفداران نظریات متعارفتر اینطوری استدلال میکنن که این پدیده اصلاً ذوب نیست، بلکه یه تغییر شکل بر اثر فرسایش و خرابی ناشی از قرنها استفاده به همراه فرسایش ناشی از عوامل محیطیه. پله‌ها بخشی از گذرگاه زائران، کاهنان و بازدید کننده های بیشمار در طی قرنها بودند که با آسودگی اون رو فرسایش دادن و برای انسان امروزی این گونه به نظر میرسه که سنگ ذوب شده. علیرغم وجود نظریه های مختلف، هیچ کدوم از اونا نتونسته همه محققان و افراد کنجکاو در سراسر جهان رو راضی کنه. اکتشاف شگفت‌انگیز در معبد ستی اول در ابیدوس بحث‌های زیادی را در جامعه علمی به راه انداخته. دکتر روتهاور، دانشمند مصرشناس، در حین تحقیق چیز بسیار شگفت‌انگیزی کشف کرد. در یک قسمت از معبد ابیدوس، اون از یک پنل دیواری عکس گرفت که در این قسمت معبد یک پنل با خطوط هیروگلیف مصری فرو ریخته بود و یک پنل دیواری قدیمی‌تر در زیر اون پیدا شد. این پنل قدیمی‌تر اشکال و تصاویری از فناوری پیشرفته رو نشون میده که بسیار شبیه به فناوری عصر مدرنه. در قسمت پایین اون تصویریه که به نظر میرسه یه هواپیما با سکانه. در قسمت بالای اون به وضوح شکل یه هلیکوپتر مدرن وجود داره و در سمت راست یه ناو دریایی و در زیر اون هم ظاهراً یه زیر دریایی قرار داره. این نمادها بین دانشمندان و محققان بحث‌های شدیدی رو به وجود آورده. به گفته روتهاور، من فکر میکنم این تصاویری که بر روی سنگ این قدیمی ترین معبد کرانه رود نیل حکاکی شدن نشون دهنده فناوری باستانیه که الان ما در اختیار داریم. منتقدان نظریه فناوری پیشرفته اینطور استدلال میکنن که تصاویر هلیکوپتر و سایر وسایل نقلیه حاصل فرسایش، حکاکی بیش از حد و روی هم قرار گرفتن هیروگلیف‌ها در گذر زمانه. بنابراین تصاویری که ظاهراً فناوری مدرن را نشون میده در واقع تصاویری خراشیده و دوبار تراشیده شده است. این اتفاق زمانی برای هیروگلیف‌های مصری بیفتاد که به دلیل کمبود فضا روی دیوارهای معبد کتیبه‌های جدیدتر را روی کتیبه‌های قدیمی‌تر می‌نوشتند. به هر حال بسیاری هم با این تفسیر قانع نشدند، چرا که این شباهت‌ها بسیار واضح و چشمگیره و نه یک تصویر بلکه 3 تصویر از وسایل نقلیه پیشرفته در اون وجود داره. بحث در مورد این اکتشافات تا به امروز تموم نشده. شک‌گرایان به دنبال تحلیل‌های بنیادی‌تر از نمادهای باستانی هستند، در حالی که طرفداران نظریات دکتر هاور این تصاویر رو مدرک اثبات وجود تمدنی می‌دونن که بسیار پیشرفته‌تر از اون چیزیه که قبلاً به نظر می‌رسید. برای دیدن عجایب مصر، پلیلیست شگفتی‌های مصر رو حتماً ببینید. لایک ویدیو و سابسکرایب کانال هم فراموش نشه. با آرزوی دانش روزافزون.